افسانه‌ی کلوخک و برگک. بود نبود یک کلوخک بود. وی روزی در تکی دیوار تنها و زار نشسته بود که برگک پریده آمده به پیشش افتاد. کلوخک برگک را دیده سلام داده پرسید: ها برگک، از کجا میآیی و کجا میروی؟ برگک آهی به درد کشیده گفت: ای کلوخک، پرسیده چی کار میکنی؟ یک شمال سخت خیست و مرا از شاخ درخت کنده پرانده اینجا آورد. کلوخک این گپی برگک را شنیده گفت: من هم در سری انا آن دیوار بودم. شمال و باران شد و از سری دیوار کنده شده اینجا افتادم. این خیلی باشد، بیا هر دویمان دوست میشویم. گفت برگک: دوستی لذتی دارد، منفیتی دارد. هرگاه شمال میخیست، کلوخک به بالای سری برگک میبرآمد و نمیگذاشت که شمال بیرحم برگک را پرانده برده به درون لایاب آتش یا پرتاب زند و بیچاره را نابود کند. هرگاه که باران میبارید، کلوخک بیچاره به تنه دیوار یا تنه درختی جوس میشد و برگک به بالای سرش برآمده نمیگذاشت که کلوخک آب شود. برگک و کلوخک دوستان جانی شدند و همیشه با هم بودند. آوازه دوستی آنها به عالم پهن شد و روزی به گوش شمال و باران رسید. من آنها را از یکدیگر جدا میکنم، گفت شمال غوریده. نه، تو اینها را جدا کردن نمیتوانی، من این کار را میکنم، گفت باران شواس زده. گپی بیهوده نزن، گفت شمال. یک کوکولم را جنبانم، از دوستی این هر دو نام و نشان نمیماند. شمال همین خیل گفت و شدت گرفته به برگک و کلوخک هجوم کرد. کلوخک شمال را دیده زود روی دامنی برگک برآمد و نگذاشت که شمال او را گرفته برد. شمال هرچند زور زد، برگک را از کلوخک جدا کرده نتوانست. انا اکنون هنری مرا بین، گفت باران و سیل شده به سری برگک و کلوخک ریخت. برگک باران را دیده زود بالای سری کلوخک برآمد. باران بارید ولی به کلوخک هیچ کار کرده نتوانست. شمال و باران این واقعه را دیده به غضب آمدند و هر دو یک باره و یک جایه هجوم کردند. باران شواس زده به سری کلوخک ریخت و آن را به خاک و لای تبدیل داد. برگک بیچاره خیلی وقت از دست شمال دلسخت و بارانی بیرحم و بیشفقت داد گفته در حق دوست خود سوخته گریه و ناله کرد. این بود افسانه کلوخک و برگک.